مشکلات مربوط به پروستات اگر که این مشکل شما رو یا افراد خانواده‌تون رو آزار میده و ناراحتتون میکنه، این ویدیو رو با من همراه باشین چون میخوام مطالب خیلی جالبی رو در این رابطه خدمتتون بگم. به نام خدا سلام، من سانا زمینی هستم. یک ویدیوی جذاب دیگه در خدمتتون هستم در رابطه با سوژوک تراپی. امروز میخوام در مورد پروستات صحبت کنم. این موضوع یکی از موضوعاتی بوده که چون چند تا از دوستانی که توی این کانال هستن از من درخواست کردن که زودتر براش ویدیو درست بکنم، من این موضوع رو جلو انداختم و خواستم که این دوستان بیشتر از این منتظر نذارم و در این رابطه باهاشون صحبت بکنم. پروستات مشکلی هستش که معمولا برای آقایون بین 30 سال تا به بالا یعنی ممکنه که پیش بیاد و هیچ مشکل خیلی خاص و بدی هم نیست و خیلی راحت قابل درمان کردن هستش. مشکل پروستات رو شما میتونین از طریق آزمایش متوجه بشین. اگر که توی آزمایشتون هورمون ها و آنزیم هایی که مربوط به پروستات هستش یه مقداری بالا پایین بشه، شما میتونین برین به پزشک مراجعه بکنین و در این رابطه مشاوره بخواین. ولی حالا توی سوژوک هم راه حلی وجود داره برای اینکه بشه پروستات رو کنترل کرد و مشکلش رو برطرف کرد. ببینید معمولا 2 تا مشکل توی پروستات ممکنه پیش بیاد. یکی اینکه ممکنه شما تورم پروستات داشته باشین، یکی دیگه ممکنه خدای نکرده دچار سرطان پروستات شده باشین. این 2 تا مشکل معمولا از همه بیشتر پیش میاد و شایع هستش. البته ممکنه مشکلات دیگه هم باشه که حالا من توی ویدیوهای بعدی شاید در این رابطه صحبت کنم، ولی این 2 تا مشکل چون عمومی تر هست بین افراد، فعلا توی این ویدیو در مورد این مسئله صحبت میکنم. شما برای مشکلات پروستات لازمه که به اورولوژیست مراجعه کنین و متوجه بشین که پروستاتتون دقیقاً چه مشکلی داره. آیا تورم داره یا اینکه خدای نکرده دچار سرطان شده. اگر که تورم داشته باشه راه حلش یه جوره، اگر که سرطان باشه راه حلش جور دیگه است. خب حالا در مورد تورم اول میخوام صحبت بکنم. ببینین کلا توی بدن هر جای بدن تورم یا اینکه بزرگ شدگی داشته باشیم مربوط میشه به انرژی رطوبت. یعنی رطوبت کلا خصوصیتش اینه که دچار حجم دهی میکنه یکی از اعضای بدن ما رو. البته گاهی اوقات ممکنه در اثر انرژی داغی هم این مشکل پیش اومده باشه، ولی بیشتر توی آقایون پروستاتشون به خاطر زیاد شدن انرژی رطوبت در بدنشون ممکنه پیش اومده باشه. ببینید توی این عکسی که الان نشونتون میدم و ملاحظه میکنین انطباق پروستات دقیقا مشخص شده که کجا هست. شما این انطباق پروستات رو در نظر بگیرین که تقریبا این همچین جایی میشه، یعنی اینکه توی خانم ها این قسمت مربوط میشه به تختان و رحمشون، ولی توی آقایون به پروستات مربوط میشه و بیضه ها. حالا ما به این قسمت کار داریم. این قسمت در حقیقت میشه انطباق پروستات. شما این قسمت رو توی دستتون کافیه که با رنگ سبز اینجوری به این ترتیب فرض کنین که حالا دست یه آقا هستش، شما اینجوری رنگ سبز میکنین و روش ماش میچسبونین. رنگ سبز و ماش چسبوندن باعث میشه که ماش چسبوندن به این ترتیب که شما میتونین 2 تا یا 3 تا ماش، یعنی یه دونه ماش هم ممکنه که کافی نباشه، 2-3 تا ماش که کاملا بتونه اون انطباق پروستاتتون رو پوشش بده. برمیدارین با یک تیکه چسب به این ترتیب. ماشا رو من معمولا میچسبونم به چسب و بعدش این ماشا رو جوری میذارین که روی اون قسمت سبزی که کردین قرار بگیره به این ترتیب. این کار باعث میشه که پروستات شما اگر که دچار تورم هستش تورمش کمتر بشه و کم کم از بین بره. یکی این کار رو لازمه بکنین. کار دیگه‌ای که باید بکنین چیه؟ کار دیگه‌ای که باید انجام بدین اینه که سعی کنین که انرژی رطوبت رو در بدنتون کلا کم بکنین. چون که انرژی رطوبت زیاد بوده که پروستات شما هم درگیر یه همچین ماجرایی شده. بنابراین بهترین کار اینه که از طریق چاکرا عمل کنین. بیاین روی دستتون توی همین شکل هم می‌بینین روی اون قسمتی که رنگ زرد و رنگ سبز داره رو هر دوشو رنگ سبز بکنین. این کار رو برای مدت مثلا 3-4 روز انجام بدین و خصوصا در کف دست این کار رو حتما انجام بدین، چون که پروستات یه بیماری هستش که معمولا ریشه در بیماری های یین داره، یعنی طولانی مدت این مشکل وجود داشته که باعث تورم در قسمت پروستات شما شده.
کار دیگه ای هم که خیلی خوبه که انجام بدین اینه که از یک کش سبز استفاده بکنین و به این ترتیب کش سبز رو توی دستتون بندازین اینجوری. این کار میتونه خیلی کمک بکنه به کوچیک شدن و کم شدن تورم توی پروستات. در حقیقت این کاری که میکنین از این قسمت انطباق پروستاتتون میگذره و بهش فشار وارد میاره و باعث میشه که کم کم پروستات خودش رو جمع بکنه. ممکنه گاهی اوقات به خاطر تورم پروستات شما دچار تکرر ادرار بشین و تون لازم باشه که برای دفع ادرار به دستشویی برین. دلیلش هم اینه که پروستات فاصله خیلی نزدیکی داره با مثانه و از دیدگاه سوجوک میتونه روی مثانه اثر بذاره و فشار وارد بکنه و تون مثانه نیاز به تخلیه داشته باشه. بعد از اینکه پروستاتتون کم کم تورمش کم شد، این مشکل توی مثانه شما از بین میره. مثلا بدونین که اگر به خاطر پروستات تکرر ادرار پیدا کردین، لازم نیست که مستقیم روی مثانه کاری انجام بدین. اگر که روی پروستاتتون کار انجام بدین و به این ترتیب بتونین مشکلش رو برطرف بکنید، مثانه‌تون هم مشکلش حل میشه. یک کار دیگه هم که لازمه حتما انجام بدین تقویت کلیه ها با لوبیا سبزه. کلا هر چیزی که توی بدن ایجاد بشه که منشأش یا عفونت باشه یا اینکه بزرگ شدگی باشه یا اینکه کلا افزایش حجم داشته باشه هر کدوم از اعضای بدن شما یا داخل بدن یا بیرون بدن، بهتره که از رنگ سبز استفاده بکنین برای برطرف کردن اون. پروستات همچون یکی از اندام جنسی شما به حساب میاد، رابطه مستقیم با کلیه ها داره و لازمه که به خاطر برطرف کردن مشکلش روی کلیه هام کار بشه. بنابراین از لوبیای سبز استفاده میکنین. لوبیای سبز منظورم اون قسمت های داخل لوبیا، قسمت اصلی لوبیا، غلاف لوبیا رو در حقیقت غلافش رو میکنین و اون قسمت داخل لوبیا رو به همون ترتیبی که بهتون گفتم روی انطباق کلیه هاتون قرار میدین و اجازه میدین که 3 هفته این کار انجام بشه. یعنی شب تا صبح این لوبیاها روی دستتون قرار بگیره و این خودش باعث میشه که انرژی سبز یا انرژی باد رو توی بدنتون افزایش بده و کمک کنه که انرژی رطوبت توی بدنتون کم بشه. حالا توی مورد دیگه که احتمالاً خدای نکرده دچار سرطان پروستات شده باشین، هم یک راهکاری وجود داره که میخواستم خدمتتون بگم. قبل از اینکه این راهکار رو بهتون بگم، ویدیو منو لایک کنین و برام کامنت بنویسین، به خاطر اینکه من بیشتر دلگرم بشم، چون کامنت ها و لایک های شما به من دلگرمی خیلی زیادی میده. و همچنین اگر تا حالا کانال رو سابسکرایب نکردین برای اینکه ویدیوهای بعدی رو از دست ندین و بتونین خبردار بشین که چه ویدیوهایی من بعدا میخوام براتون بذارم، حتما کانال رو سابسکرایب بکنین و عضو خانواده بزرگ ما بشین. قسمت بعدی که میخواستم براتون صحبت بکنم در مورد سرطانه. ببینین همین کارهایی که من در رابطه با تورم پروستات گفتم و توی مورد سرطان هم انجام بدین. به علاوه این که معمولاً سرطان به خاطر سردی خیلی زیاد درون بدن ایجاد میشه. به خاطر همین شما لازمه که علاوه بر کارهایی که توی قسمت اول ویدیو خدمتتون گفتم، نقاط انرژی پایه رو توی دستتون قرمز کنین و اگر فشار خون بالا ندارین فلفل سیاه نکوبیده بچسبونین. نقاط انرژی پایه عکسش رو اینجا براتون میذارم. حتما این کار رو انجام بدین و حتما توی یک دست که لوبیا سبز میذارین توی دست دیگه لوبیا قرمز بذارین. یعنی یک دست لوبیا سبز، یک دست لوبیا قرمز و این کار هر شب تغییر کنین، یعنی جابجا بشه. کار دیگه هم اینه که انطباق قلبتون رو روزی 3 بار، هر بار 3 دقیقه ماساژ بدین. یه خود کارای زیاد هست ولی مطمئن باشین که نتیجه میگیرین و اگر این کار رو انجام دادین و نتیجه گرفتین حتما توی کامنت ها بر من بنویسین که من هم خوشحال بشم از اینکه حالتون خوب شده. خیلی ممنون از اینکه به ویدیوی من توجه کردین و تا اینجا همراه من بودین. من تا ویدیوی دیگه که میخوام در مورد مطالب جالبتری باهاتون صحبت کنم، همه شما دوستان رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.